بعد دوستش زمانی که اومد بهم گفتش که حالا با لهجه شیرازی کاکو میخوای جلوش بگیری؟ میخوای نذاریش بره؟ گفتم نه داداش، برای چی بذارم جلوشو بگیرم؟ بذار بره. یعنی باید بره. کسی که میخواد بره باید اجازه بدید بره. به نام یگان آفریدگار نور و عشق، درود بر تو که بهترینی و لایق عالی ترین و زیباترین زندگی. رویا تاروخ هستم و مبحث امروزمون که میدونم خیلی مشتاق بودید در رابطه با این موضوع صحبت بشه این هست که از شخصی که دوستش دارید جدا شید وگرنه مجبور میشید که همیشه اون شخص رو تعقیب کنید. پس تا انتهای ویدیو با من باشید. زمانی که ما وارد یک رابطه میشیم و شخصی رو با قلب و با تمام وجودمون دوستش داریم، ممکنه گاهی وقتها نگران این بشیم که اون شخص رو از دست بدیم. ترس از دست دادن اون شخص میاد وارد وجود ما میشه و درون ما رخنه میکنه. گاهی وقتها تمام شادیمون، خندمون رو مستلزم حضور اون شخص میدونیم و میبینیم. یه جوری رفتار میکنیم که اگر اون شخص نباشه انگار زندگی برای ما رنگی نداره، انگار زندگی برای ما معنایی نداره و تمام زندگی رو، شادیهای زندگی رو مشروط به حضور اون شخص میبینیم. ببینید وقتی که توی یک چنین موقعیتی قرار میگیریم باید یک سری چیزهایی رو توی رابطمون اول به درکش برسیم. اولین چیزی که باید به درکش برسیم درک وابستگی و دلبستگیه. زمانی که شما توی رابطه‌ای هستی و میبینی برای اینکه اون شخص به شما پیام بده، به شما زنگ بزنه، با شما در ارتباط باشه، پیام شما رو بخونه، بخواد برای شما وقت بذاره، بخواد برنامه ریزی کنه که با شما بره بیرون و مدام منتظر چنین اتفاقاتی هستی، اگر توی موقعیت و شرایط جدایی هستی که خب همین دلیلش وابستگی شدیدی هست که شما به اون شخص دارید و اگر توی رابطه با اون شخص هستید دلیلش ترسه. شما ترس از دست دادن داری و این ترس از دست دادن دلیلش همون وابستگیه. کسی که شادیهاشو، خندش رو، حال خوبش رو مشروط به حضور شخصی میبینه، کسی که وقتی گوشیشو میگیره توی دستش پیام به طرف مقابلش میده و وقتی که طرف مقابلش بهش پیام نمیده مدام خودخوری میکنه. چرا به هم زنگ نزد؟ چرا به هم پیام نداد؟ چرا پیاممو سین نکرده؟ 1 ساعت گذشت، 2 ساعت گذشت. و یا اینکه بعد از چندین ساعت با وجود اینکه یک نوع رفتار از طرف مقابلش میبینه و همش ترس اینو داره که الان اون شخص داره چه کار میکنه، کجا هست که اصلا حواسش به من نیست و بعد از چندین ساعت طرف مقابل پیام رو سین میکنه و پیام رو بهش جواب میده. بعد اون موقع حالش خوب میشه، خوشحال میشه. شاید الان این حرف رو دارم میزنم دقیقاً این کاملا این صحبت منو حسش میکنید، درکش میکنید و یادتون میفته به خودتون، به زمانی که نگران هستی، به زمانی که مدام منتظر این هستی که یک پیام از طرف مقابل دریافت کنی، چه توی رابطه باشی چه از رابطه خارج شده باشی. و الان به این فکر کن، اون شخص بهت پیام میده، چه اتفاقی برات میفته؟ چه احساسی درونت ایجاد میشه؟ ضربان قلبت بالا میره، یک احساس شعف خاصی پیدا میکنی. چرا؟ چون حال خوبت رو مشروط به بودن اون شخص توی زندگیت میبینی. چون اگر توی رابطه هستی همه زندگیت و حال خوبت رو گره زدی به اون آدم. دلت میخواد هر کاری بکنی که اون شخص رو خوشحال کنی، اما فراموش کردی که خودت هم باید خوشحال شی و اون شخص هم باید همین کار رو برای تو بکنه. و دلیلش چیه؟ دلیلش وابسته شدنه. و من صحبت کردم توی ویدئویی که در رابطه با همین بحث وابستگی بود و چه کار کنیم که اصلا بتونیم این حس وابستگی رو از بین ببریم. این ویدئو رو تگش میکنم، حتما ببینیدش.
و متاسفانه ما داریم میبینیم خیلی از آدما حتی اون احساس ارزشمندیشون رو میخوان از طرف مقابلشون دریافت کنن. این درک وابستگی اولین چیزی بود که باید شما مد نظرتون داشته باشید. دومین چیزی که توی رابطتون وقتی که ما میگیم طرف مقابلتون رو رها کنید باید مد نظرتون داشته باشید، اون حس مثبت اندیشیه. یعنی بیاید زمانی که میبینید از طرف مقابلتون میخواید جدا شید، میخواید رهاش کنید یا میخواید فاصله بگیرید، ببینید چه اتفاقی قراره براتون بیفته و اینو از بعد مثبت نگاه کنید. دومین کاری که باید وقتی که تصمیم میگیرید از طرف مقابلتون جدا شید از نظر فکری، این که من میگم جدا شید منظور همون رها کردن شخص، رها کردن طرف مقابلتونه، اجازه دادن و فضا دادن حتی هم به خودتون هم به طرف مقابلتونه که این مربوط به مورد سوم میشه، در موردش صحبت میکنم که مورد سوم یک مورد فوق العاده مهمه. اما مورد دوم وقتی که به عنوان یک انسان از بعد مثبت به این اتفاق بخوای نگاه کنی، اون موقع خیلی راحت‌تر میتونی رها کنی این اتفاق رو. اگر جدا شدی خیلی راحت‌تر میتونی رها کنی این افکارت رو که طرف مقابلم چرا منو ول کرد، چرا ترکم کرد، چرا این آسیب رو به من زد. بذارید خیلی راحت و خودمونی بگم. خیلی از ماها ممکنه یه دفعه بگیم من همه عمرم رو براش گذاشتم. 3 سال از عمرم و 6 سال از عمرم و 10 سال از عمرم رو 15 سال از عمرم رو براش گذاشتم. همه زندگی من هدر رفت پای این آدم و بعد این آدم فلان رفتار رو با من کرد. این آدم نفهمید منو، قدر منو ندونست، منو ترک کرد. و وقتی که از این بعد به مسئله نگاه میکنی نمیتونی اون شخص رو رها کنی، نمیتونی اون حس خشمت رو فروکش کنی، بیاری سطحش رو پایین و مدام فقط درگیر نشخوارهای ذهنی میشی. و حتی افراد دیگه هم که وارد رابطه شما میشن افرادی هستن که به شما آسیب میزنن. یعنی دقیقاً شما شخصی رو توی رابطه خودت وارد میکنی بر حسب خشمهای درون خودت، بر حسب نگاه خودت به آدمها، بر حسب اون نوع توجهت به طرف مقابلت، اون دیدگاهت به طرف مقابلت. پس این مرحله خیلی مهمه. از بعد مثبت به این مسئله نگاه کن. چجوری رویا؟ ببینید وقتی که شخص شما رو ترک میکنه از این بعد بهش نگاه کن که این آدم اومد توی زندگی من یه درسایی رو به من داد. شما اگر این آدم رو دوستش داری، اگر هنوز حس دلبستگی رو نسبت به این شخص داری، یه روزای خوبی رو باهاش تجربه کردی. پس بیا نگاه کن یه مقطعی وارد زندگی من شد، یک سری روزهای قشنگ رو برای من ساخت، باعث حال خوب من شد، اما الان از رابطه من خارج شده. یه درسی رو به من داد و رفت. و بعد دوم مثبت اندیشی شما چی باید باشه؟ اینه که الان که توی موقعیت و شرایط جدایی قرار گرفتی، اگر افتادی توی مسیری که الان داری یاد میگیری، مثل همین الان که داری این ویدیو رو دنبال میکنی، مثل همین ویدیوهایی که حول و حوش محور همین ویدیو هست موضوعش و اینا رو داری دنبال میکنی، یعنی چی؟ یعنی دنبال این هستی که خودت رو، رابطت رو و زندگیت رو نجات بدی. اما اینو یادت باشه همه حال خوبت، همه زندگی قشنگت، همه چیزهایی که میخوای به دستشون بیاری همش مستلزم وجود ارزشمند خودته. و وقتی که از بعد مثبت دوم به این مسئله نگاه کنی که رفتن اون باعث شد که من تو مسیر رشد، توی مسیر قدرتمند شدن، توی مسیر رسیدن به اهدافم، توی مسیر معنویت، خودشناسی، آگاهی و بیداری بیفتم، اون موقع خیلی بهتر میتونی خواستت رو رها کنی، خیلی بهتر میتونی طرف مقابلت رو رها کنی و دیگه حتی اون فراری نمیشه از تو. چرا؟ چون که یه باری رو که روی دوشت بوده انگار گذاشتیش زمین.
چون که اون ارتعاش‌های منفی درونت نه اون طرف مقابلت رو به خاطر تلپاتی که باهاش داری ازت دور میکنه و نه سطح خشم و ناراحتی تو رو بالا میاره که بخوای مدام غرق شی توی غم و درد خودت، یه گوشه کس کنی، اشک بریزی و بگی چرا این اتفاق برای من افتاد. پس خیلی مهمه وقتی که از بعد مثبت به این مسئله نگاه کنی، خیلی شرایط و موقعیت تو رو تغییر میده و این موضوع خیلی مهمه. و حتی شما زمانی که این کار رو میکنید، از این بعد به این مسئله نگاه میکنید، مثبت اندیش میشید، به خاطر که ارتعاش‌های وجود شما مثبت میشه. اگر حتی اون شخصی بوده که فقط به عنوان یک معلم توی رابطه شما بوده و از رابطه شما خارج شده، اینو مطمئن باشید که شخصی بهتر بر حسب اون ارتعاش‌های فکری و ذهن شما و هممدار شما وارد رابطه با شما میشه. و مورد سوم، احساس ناشناس اون دردی که زمانی که بهش فکر میکنید به جدایی فکر میکنید که باید با این احساس ناشناس کنار بیاید. و میدونم کسایی که توی موقعیت جدایی قرار گرفتن و قرار دارن کاملا احساسش کردن. زمانی که شما فکر میکنی که من میخوام طرف مقابلم رو اصلا کاملا رهاش کنم، فراموشش کنم و بذارمش کنار، خود به خود احساس میکنی که به هم میریزی، بغض میکنی، نمیتونی. چرا؟ چون تو هنوز درگیری. چون تو هنوز نیمی از وجودت رو درون اون آدم جا گذاشتی. چون تو هنوز انرژی هات رو از اون شخص پس نگرفتی. و این احساس ناشناس خودش عدم رهاسازی برای شما میشه. به خاطر همین این مورد سوم خیلی مهمه، کنار اومدن با این حس ناشناس. بیاید باهاش کنار بیاید. بیاید بپذیرید که اگر کسی توی رابطه شما بوده، اگر بخواد آسیبی به شما بزنه، حتی نبودن این شخص، شما زندگیتون میشه پر از درد، پر از رنج. و یک عمر باز باید زندگیت به بتالت بگذره. میگی یه عمرم و اونوری گذاشتم رفت، هدر دادم. الانم میخوای به خاطر اون ترسی که درونت هست که میترسی اون آدم رو فراموش کنی، میترسی اون آدم رو رها کنی، این حس مدام تو رو میخوره، وجود تو رو میخوره. به خاطر همین حسی که بهش اعتیاد پیدا کردی، معتاد این حس شدی و این کاملا طبیعیه. اصلا نمیگم چرا. این حس مال توه، درون توه. میفهممت. من با بند وجودم، کسایی که توی مسیر جدایی هستن، کسایی که دارن اینجور درد میکشن، کسایی که هر چقدر هم تلاش میکنن اما نمیتونن طرف مقابلشون رو فراموش کنن یا رها کنن، همه رو میفهمم، درکتون میکنم. به خاطر همینه که بهتون میگم از این راهکارها استفاده کنید. خیلی بهتون کمک میکنه. یه روزم منم مثل شما همه این دردها رو کشیدم. اما از دایره امنت بیا بیرون. خارج شو. باور کنید زمانی که این کار رو انجام میدید خیلی حالتون خوب میشه. اصلا چرا؟ الان به 2 دلیل. ببینید یکی از دلایلش اینه که زمانی که شما میای با این احساس کنار میای، اولین اتفاقی که میفته یه فضا برای خودت ایجاد میکنی و توی این فضایی که برای خودت ایجاد میکنی باید بیفتی دنبال اهدافت. ببینید چی حالتو خوب میکنه. سعی کن خودتو سرگرم کنی. انرژی زنانه الهی درونت رو فعال کن، ببرش بالا. من بارها و بارها تاکید کردم روی فعالسازی انرژی زنانه درونتون و باز هم تاکید میکنم. و حتما ویدیوهایی رو در رابطه با این موضوع باز آماده میکنم، باهاتون به اشتراک میذارم، چون میدونم خیلی کمکتون میکنه.
باورتون نمیشه. یکی از چیزایی که خیلی به من کمک کرد همین کار کردن روی متعادل سازی انرژی زنانه و مردانه الهی درونم بود. و اتفاق دیگه‌ای که میفته وقتی که فضا به خودت میدی، میفتی دنبال اهدافت، اصلا دنبال یک سری چیزهایی که دلت میخواسته خودت تجربهش کنی و زمانی که پارتنرت، طرف مقابلت، همسرت توی رابطه با تو بوده نتونستی تجربهش کنی. الان بیا تجربهش کن، برو ورزش کن، برو کوهنوردی، هر چیزی که بهت حس خوب میده اینا رو تجربه کن. و اتفاق دیگه ای که میفته فضا میدی به طرف مقابلت، بهش فضا بده. چرا؟ بذارید من از خودم بگم. من زمانی که حالا عزیزای دلی که توی مباحث شعله دوقلو ویدیوهای منو دیدن و پیگیر هستن میدونن، زمانی که طرف مقابلم، همسرم که حالا من گفتم همیشه عزیزان میدونن جفت روحی منم هست، وقتی که به من گفت میخوام برم، یعنی 3 ماه تغییرات رو درون ایشون دیدم و زمانی که روبروی من نشست، همه چیز با هم میگفتیم، میخندیدیم، روبروی من نشست، یه چیزی رو ازش سوال کردم و گفت میخوام یه حقیقتی رو بهت بگم. رویا اینجور، من دارم این کارو میکنم، من دارم نمیدونم پسرم رو میخوام بفرستم از ایران بره، دارم خودم از ایران میرم، میخوایم با هم از ایران بریم. و خب من خیلی شوکه و هاج و واج داشتم بهش نگاه میکردم و اصلا باورم نمیشد. یعنی اولین بار بود که حالا کاری رو داشت انجام میداد، منم ازش خبر نداشتم و میدونستم که داره یه کاری میکنه من بیخبرم. شاید هر کسی بود خیلی جبهه میگرفت، هر رفتاری ممکن بود انجام بده، داد و بیداد کنه، سر و صدا کنه. خب منم به هم ریختم. من زمانی که ایشون به من گفت من فقط اشک میریختم، اصلا باورم نمیشد. زندگیت یه دفعه یه شبه داره متلاشی میشه و اینکه زندگی رو داری از دست میدی که برای اون زندگی خیلی جنگیده بودی و همیشه حرمت‌ها رو حفظ کرده بودی و همیشه حرمت بین ما حفظ بود و همه جوره سعی کرده بودم که این زندگی رو به شکل‌های مختلف هر جوره میشه مراقبش باشم و ازش محافظت کنم و حتی گاهی وقتا احساس میکردم یه بار خیلی سنگینی رو دوش منه. من نمیگم همسرم، طرف مقابلم، اون اصلا این کارو نمیکرد یا براش مهم نبود، نه، متقابل بود، اصلا ایشون جفت من بود. اما زمانی که نشست به من این حرف رو زد و بعد هم به هم گفتش که تا 3-4 ماه دیگه باید مشخص شه، اما من لحظه‌ای که داشت بهم حرف میزد اون اشتیاق رفتنه رو دیدم که دلش میخواد بره، انگار میخواد این اتفاق بیفته. نگران پسرش بود، نه اینکه حالا مثلا بخواد بره به خاطر من یا هر چیز دیگه، هرچند که من دقیقاً به خاطر ترس‌هایی که توی وجودم از چند ماه قبلش رخنه کرده بود ارتعاشای منفی زیادی داشتم و خودم کامل میدونستم و میدونستم که اصلا دارم جذب میکنم، چون مثلا قانون جذبی بودم و هستم. و وقتی که این حرف رو زد، با تمام این که خیلی دردناک برام بود، حتی بهم گفت اصلا 4 ماه دیگه اصلا شاید نشه، به خاطر به کسی چیزی نگو، فقط خواستم بدونی. بهش گفتم اگر میخوای بری برو. و بعد گفتش که حتی با مادرش که صحبت کرد، مادرش گفته بود که خب رویا فهمید چه کار کرد، داد و بیداد نکرد، دعواتون نشد، بزن بینتون پیش نیامد. و ایشون گفته بود که مامان رویا رو اینجوری شناختی یا مثلا چرا، اصلا تعجب کرد و گفت تو چه این فکر رو کردی؟ گفت خب داری میری. تا حتی مادرش باز از این بود نگاه کرده بود که باید یه چنین چیزایی بینمون پیش بیاد، ولی گفته بود نه. گفته بود چه کار کرد؟ گفته بود هیچ، فقط گریه کرد. و وقتی که برگشت، خب من متوجه شدم تو همین رفتن و برگشتن خیلی گریه کرده بودن. بعد سر یه چیزی ازش سوال کردم، خب خشم داشت، به هم ریخته بود خودش، شرمنده بود خودش و گفتش که دیگه سوال نکن، دیگه نمیدونم فلان، این خورده عصبی شد. بعد من بهش گفتم چرا الان داری داد میزنی، مثلا چرا داری اینجوری میکنی؟ فهمیدم که میخواد بره. اون وقت بهم گفت اصلا وسایلامو جمع میکنم میرم.
هیچی بهش نگفتم. گفتم باش برو. و اون شب فقط زنگ زدم به یکی از دوستاشون، چون که اونام از دقیقا متوجه شده بودن یک سری تغییراتی که حالا ایجاد شده بود و اصلا متوجه یک دفعه تغییر کردن زندگی ما از این رو به اون رو همین دوستشون شده بودن و همه هم تعجب کرده بودن که حالا درباره من توی ویدیو درباره من در موردش کاملی حالا خود گسترده صحبت میکنم و بهشون گفتم. بعد دوستش زمانی که اومد بهم گفتش که حالا با لهجه شیرازی، کاکو میخوای جلوش بگیری؟ میخوای نذاریش بره؟ گفتم نه داداش، برای چی بذارم جلوشو بگیرم؟ بذار بره. یعنی باید بره. کسی که میخواد بره باید اجازه بدید بره. و من اون لحظه چیزی که تو ذهن من بود این بود که این آدم باید بره. شاید فردا پسرش هر اتفاقی براش بیفته و بعد بگه که رویا تو جلومو گرفتی. شاید اصلا خودش نیاز به فضا داشته باشه. این که میگم باید به طرف مقابلتون فضا بدید. و من این فضا رو براش ایجاد کردم. گفتم باید بره. بذار بره. میخواد پسرش رو ببره. میخواد از ایران بره. این به زبون راحته ها. اینی که من میگم جوابش نتیجهش سفید شدن موهای من بود و خیلی دردهایی که من کشیدم که اصلا در موردش الان نمیخوام صحبت کنم. اما گفتم باید رفتنی، باید اجازه بدی بره، باید بهش فضا بدی. بذار بره. اصلا بخواد بره توی یه رابطه دیگه، بذار بره یه رابطه دیگه رو تجربه کنه. سخته. ولی وقتی که عزیزای دلم اینو یادتون باشه، در ادامه این مورد سوم یه موردی رو که میخوام بهش اضافه کنم اینه که زمانی که به چیزی بچسبی بیشتر ازت فرار میکنه. زمانی که بخوای کسی رو به زور توی زندگیت نگه داری بیشتر ازت فاصله میگیره و اصلا تو براش میشین شبیه یک دیو. و من اجازه ندادم این اتفاق بیفته. همون رؤیای خوب، همون رؤیایی که مثل یک ملکه بود همیشه براش، همون رؤیایی که همیشه باعث میشد توی جمع سرشو بالا بگیره و میگفت همیشه بهت افتخار میکنم، همون رؤیا مطمئنم 100% براش موندم. همون رؤیایی که همیشه میگفت نجیبی، اینجوری، فلانی، با عشق از من در مورد من همه جا حرف میزد و میدونم که همیشه هم اگرم ازش سوال کنن، اگه تحت تاثیر چیزی نباشه، حقیقت رو بخواد بگه، همینا رو میگه. این آدم موندم براش. پس نذارید حرمتتون از بین بره. حتی اگر میدونید یکی قرار برای همیشه بره، حتی اگر خودتون میخواید کسی بره، قشنگ جدایی رو بذارید پیش بیاد. و این مورد سوم، این حس ناشناسی که پر از درده، باهاش کنار بیاید. و آخرش بهت اینو میگم، هیچ کس توی زندگیت به تو ارزش نمیتونه بده جز خودت. هیچ کس به تو بها نمیتونه بده جز خودت. بها و ارزش تو توسط خودتو ساخته میشه. و تو با نوع رفتارت و برخوردت این ارزشت رو به دیگران نشون میدی. نه اینکه دنبال این باشی من میخوام ارزشمو به بقیه نشون بدم. نه اصلاً. این برای تو مهم باید باشه. همیشه یادتون باشه به خاطر نتیجه کاری نکنید که من یه ویدیو میخوام آماده بکنم در رابطه با رهاسازی. این ویدیو رو هم بهتون پیشنهاد میکنم حتما ببینید، ولی توی کانال ایام به اشتراک گذاشته میشه، چون رهاسازی خواسته است، حالا هر نوع خواسته ای، و این کانال فقط مربوط به روابطه. حتما این ویدیو رو ببینید. عزیزای دلم، زمانی که دنبال نتیجه باشید نتیجه رو نمیگیرید. زمانی که دنبال چیزی بیفتی به دستش نمیاری. پس فضا رو ایجاد کن، هم برای خودت هم برای طرف مقابلت. قدر خودت رو بدون، به خودت ارزش بده، به خودت بها بده. و به خاطر همین وقتی که با این مسئله روبرو بشی راحت،
میتونی طرف مقابلت رو رها کنی. و حتی اگر توی رابطه با اون شخص هم هستی، باز همین حس ناشناس که توی وجود تو هست باید درونت سرکوب شه. دیدین؟ پیگیر طرف میشی، مدام میخوای بیفتی دنبالش، نیفت. هی ترست باعث میشه بخوای ببینی کجا میره کجا میاد، نکن این کارو. اینا همش تحت تاثیر اون انرژی زنانه سمی هستا. و وقتی که این کارو میکنی فقط خودت رو از چشم طرف مقابلت و حتی از چشم خودت میندازی. چون بعد خودت رو سرزنش میکنی. و انشالله به امید خدا توی ویدیوهای دیگه باز من گسترده تر در رابطه با همین مباحث رها ساختن و اینکه شخص رو نخواهید تعقیب کنید و چجوری اصلا چه رفتارهایی رو باید داشته باشید که طرف مقابلتون وارد زندگیتون بشه یا آدمی بهتر وارد زندگیتون بشه، باز هم ویدیو آماده میکنم باهاتون اشتراک میذارم. و اینو هم بهتون بگم توی یک پاراگراف، زمانی که این کار رو انجام بدی یا طرف مقابلت با یک عشق خیلی قشنگ به رابطه با تو برمیگرده و یا اینکه فضا رو باز میکنی برای ورود یک رابطه عالی‌تر و بهتر. به هر حال این فضا رو تو ایجاد کن، رها کن و بسپار به خدا، تسلیم باش و فقط تمرکزت رو بذار روی خودت و خودت رشد کن و قدر خودت رو بدون. دوست عزیزم، اگر سوالی داری حتما برام بنویسید و اینکه تجربه دارید حتما تجربه هاتون رو بنویسید، با دوستای دیگه‌تون به اشتراک بذارید تا دیگر دوستانتون هم از تجربه هاتون بهره مند بشن. در نهایت با عشق بهت میگم که یادت نره خیلی ارزشمندی، خیلی دوست داشتنی هستی و خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.